با سلام به شما بینندگان عزیز، مرسده قائدی هستم و برنامه دیگه از خاوران و یادهای زندان رو تقدیم حضورتون میکنم. در دوران سرکوب دهه 60 و سال 67 هستی. قبل از شروع برنامه من دوست دارم همینجا تعدادی اسم از جان باختگان راه آزادی رو براتون بخونم. امیدوارم در برنامه‌های آینده بتونیم عکس این رفقا رو در شما نشون بدیم. در ابتدا به یاد علیرضا سپاسی آشتیانی، فهیمه تقدسی، روزبه آبکناری، پروین آبکناری، علیرضا شکوهی، سعید سلطانپور، منیژه هدایی، پوران جمپور و تعدادی دیگه. در مورد 67 سرکوب های سال 67 و سال 60 در برنامه قبل صحبت کردم. امروز دوست دارم و میخوام از مبارزه خارج از زندان صحبت کنم، از کسانی که دوشا دوش ما در داخل زندان مبارزه میکردیم، دوشا دوش ما در بیرون با ما داشتن با رژیم میجنگیدن، و اون مادران و پدران، برادران و خواهران و همسران زندانیان سیاسی بودند که یک لحظه ما رو در این مبارزمون تنها نذاشتن. الان در شرایط و دوران بسیار سختی به سر میبرن، دورانی که یاد اون روزها و البته خیلی از خانواده های زندانیان سیاسی الان هم درگیرن، مخصوصا در جامعه ایران پشت درهای زندان هستن و هر روزه دارن وضعیت زندان فرزندان خودشون رو تعقیب میکنن. و اما مبارزه خانواده های زندانیان سیاسی در بیرون، در اون زمان وقتی که سرکوب ها و اعدام ها شروع میشد و قطع ملاقات ها شروع میشد، این خانواده ها بودن، این مادران و پدران و برادران و خواهران بودن که از این دادستانی به اون کمیته، از جلوی این زندان اوین و زندان گوهردش هر روزه میرفتن و میخواستن بدونن و خبری از فرزندان خودشون داشته باشن. مبارزه خانواده زندانیان سیاسی یک مبارزه طولانی و به سالهای قبل برمیگرده و مادران خانواده های زندانی سیاسی چون مدت کوتاهی بود که بعد از اومدن رژیم در واقع همدیگر ندیده بودن، دوباره در جلوی زندان ها با هم آشنا شدن، چون اینها سابقه طولانی دارن. خیلی از این مادرها و خیلی از این خانواده های زندانیان سیاسی زمان شاه در جلوی زندان قصر و جلوی زندان اوین با هم آشنا بودن و بعد از مدت کوتاهی دوباره همدیگر رو در جلوی زندان ها پیدا کردن و دوباره مبارزه برای آزادی فرزندانشان. و اینجا دوست دارم جمله از مادر ریاحی بگم، مادر ریاحی که علیش را در سال 61 اعدام کردن، جعفر و صادقش را در سال 67 اعدام کردن. امیدوارم یک فرصتی حتما بتونم فیلم مادر ریاحی رو براتون پخش کنم. از مادر ریاحی پرسیدن شما چطور با هم آشنا شدید و چرا با هم جمع میشید؟ و سوال جواب جالبی به اینها داده بود، گفت شما ما را آشنا کردین، شما ما را جمع کردین، شما ما را به هم نزدیک کردین، چون بچه های ما را گرفتین و اعدامشون کردین. ما درد مشترک داریم، درد ما اینه که فرزندان ما را از ما گرفتین و همین درد مشترک باعث شد که ما بتونیم با هم جمع بشیم. الان ما از همه به هم نزدیکتریم، از هر فامیلی به هم نزدیکتریم، چون درد هم دیگر رو میفهمیم. به طور واقعی این مسئله مهمیه، چون روزانه هر روز ساعتها جلوی این زندانها و کمیته‌ها با هم بودن و داشتن برای جویای وضعیت فرزندانشون بودن
و حتی بعد از اینکه ساعت‌ها در جلوی زندان‌ها بودن، وقتی که هم برمیگشتن مجبور بودن با هم در تماس باشن و ارتباط داشته باشن. ما می‌دونیم که مبارزه خانواده‌های زندانیان سیاسی و مادران زندانیان سیاسی فقط در جامعه ایران نیست. در آرژانتین می‌بینیم همین قضیه، در شیلی و در بوسنیا و هرزگوین، همه جاهایی که همین رژیم‌های دیکتاتور و سرکوب وجود داشته، همه جا مادران زندانی سیاسی و خانواده‌های سیاسی مبارزه می‌کنن و هر روز دارن مبارزه‌شون رو ادامه میدن. و در این دوران به درست باید یا در واقع در کنار این خانواده‌ها، این خانواده‌های عزیز، چون در دوران سختی، در لحظات سختی، در سال 60 به مادران و پدران که دم زندان‌ها دنبال فرزندانشون می‌رفتن با لبخند می‌گفتن برین بشینین، از تلویزیون و رادیو بهتون خبر خواهیم داد. و مادران و خانواده ها فکر میکردن که قرار آزادیشون از تلویزیون بهشون خبر بدن، ولی وقتی پشت روبروی تلویزیون میشستن و خبر تیرباران شدن عزیزانشون رو میشنیدن. و نمونه های زیادی هست که همین پدران و مادران بعد از شنیدن خبر اعدام فرزندانشان سکته کردند و بلافاصله از بین رفتن. خیلی از پدران مادران بعد از شنیدن این اخبار یا کارشان به بیمارستان کشید و نتونستن زندگیشون رو ادامه بدن. و به طور واقعی اینجا جا داره که من از تمام مادران و پدران و از تمام برادران و خواهران که در کنار ما و همراه ما هر روزه با ما بودن و برای آزادی ما، برای آزادی فرزندانشون تلاش کردند، مبارزه کردند. رژیم جمهوری اسلامی دستگیرشان کرد، به کمیته ها برد، زدشون. و همین مادران بودند که رژیم گفت لعنت آباد، و مادران خاوران بودند کردن گلستان خاوران. و اگر این مبارزه وجود نداشت، الان خاوران یک مرکز که باید اونجا، همونجا در تمام دنیا این مرکز جنایت علیه بشریته. خاوران مکانی است که باید رهبران جمهوری اسلامی را در همون مکان به دادگاهی بکشیم. و باید بگیم خسته نباشید که شما با همتتون، با مبارزتون و با تلاش هر روزتون که همین الان هم ادامه داره، در خاوران رو بستین و شما از دور و از جایی که واقعا نمیتونین رد بشین میرین و خاوران رو گلباران میکنین. با تشکر از شما مادران. در همینجا همونطور که در برنامه های قبل قولشو داده بودم، با یکی از خانواده های جانباختگان دهه 60 و 67 صحبتی خواهم کرد، با رضا آزموده. ارتباط ما با رضا آزموده برقرار شد. رضا آزموده، با سلام به شما. با سلام به شما و بینندگان عزیز تلویزیون کانال جدید. مرسی، با تشکر از اینکه این وقت رو در اختیار ما گذاشتین. رضا آزموده، من میخواستم ببینم که شما دو تا از برادراتون در سال 67 در واقع تیرباران شدن. در مورد برادراتون به ما یکم برام. یکی از برادراتون علیرضای آزموده و اکبر آزموده. میشه مختصر در این رابطه به ما بگین که چند سال زندان بودن و چرا تیرباران شدن؟ قبل از هر چیز از شما تشکر کنم که چنین برنامه‌ای رو تهیه و تنظیم می‌کنید و به مردم ایران ارائه میدید، به خصوص برای نسل جدید که باید آگاه بشه نسبت به اونچه که بر مردم آزادی خواه و برابری طلب ایران گذشته و در زندان‌های رژیم چه گذشته. یکی از برادرای من به نام علیرضا آزموده که 7 مهر سال 60 دستگیر شد به جرم حواداری از مجاهدین، ایشون حکم 12 سال رو گرفتن که در زندان بمونن
جرمشون هم این چیزی که دادستانی اوین گفته بود که ایشون کتمان حقایق کرده، یعنی در واقع چیزهایی رو به ایشون چسبونده که ایشون نمیتونست بپذیره و نپذیرفته بود و 12 سال حکمش دادن و در قتل عام‌های سال 67 ایشون رو اعدام کردن. یعنی فقط به همین دلیل که یعنی در زمانی که سال یعنی 12 سال بهش حکم دادن، چه از دادستانی دروغ گفته بود. راجب چی دروغ گفته بود؟ ایشون دروغ نگفته بود. دادستانی میگفت شما یک جرایمی رو مرتکب شدید و نمیتونستن اثبات کنن، برادر منم نپذیرفته بود و جرمش گذاشته بودن کتمان حقایق. فقط کیفرخواستشون همین بود. بله بله. و 12 سال بهشون حکم داده بودن، ولی در سال 67 به چه جرمی تیربارانشون کردن؟ هیچ جرمی اون بچه هایی که در اون مقطع اعدام شدن نداشتن جز این که داشتن دوران محکومیتشون میکشیدن، ولی از اونجایی که جمهوری اسلامی در واقع خمینی جام زهر سر کشیده بود میخواد انتقامش از زندانی ها در زندان بگیره و در واقع این مسئله رو که 7 سال رو میزش بود رو یه جوری جمع کنه و شروع کرد اعدام اکثر زندانی های تو زندان. بعد خانواده شما چه زمانی مطلع شدن؟ یعنی در واقع 6 ماه ممنوع ملاقات بودن، درسته؟ یعنی همونطوری که منم تو زندان از مرداد ماه تا آذر ماه این بچه ها یعنی خانواده ها خبری نداشتن. خانواده شما چه تاریخی فهمیدن که بچهشون رو اعدام کردن؟ تقریبا حدود 4 ماه بعد بهشون خبر دادن که برن وسایلش تحویل بگیرن و اون موقع متوجه شدن که پسرشون اعدام شده. آیا وصیت‌نامه‌ای از ایشون به شما دادن؟ نه خیر، فقط یه سری نامه های قبلی که تو زندان بود ارسال میکرد همون رو خانواده من داره، چیزی از وصیت‌نامه نداره ازشون. شما هیچ خبری، هیچ یعنی این برادر شما نتونست پیامی خبری برای شما بفرسته اصلاً؟ یعنی کسی، هرچند من میدونم خیلی نادر کسایی از اون دوره زنده موندن، ولی هیچ خبری نداد، هیچ صحبتی نداشت در آخرین لحظات؟ ایشون که خب ملاقاتش قطع شده بود، ارتباطی هم با بیرون نداشتن و خبری هم نداشتن که اینا میخوان اعدام کنن، چون اینکه یک به هر حال علائمی تو زندان بود، دلیل نمیتونستن قاطعانه به این نتیجه برسن که اعدام میشن و در اون مقطع که اعدام کردن خب ملاقات قطع بود، هیچ کس خبردار نشد به هر حال پیغام زندانیان چه بوده. در مورد برادر دیگرتون اکبر آزموده کی؟ اکبر در حمله‌ای که خب مجاهدین به خاک ایران کردن که در واقع اسمش فروغ جاویدان بود و رژیم جمهوری اسلامی اون رو مرصاد مینامه، ایشون در اون عملیات شرکت داشت در همراه 3 برادرای دیگه و ایشون مجروح شد و در همون عملیات دستگیر شد و روز 7 مرداد در شهر اسلام‌آباد به دار آویخته شد. همونجا دست شهر جلوی مردم به دار زدن؟ بله بله، عکسش موجوده، من براتون ارسال کردم. بله، من بعد از اینکه چون الان با شما از طریق وبکم مصاحبه می کنم، بعد از که مصاحبه من با شما تموم شد حتما این عکس‌ها رو نشون خواهم داد. و شما یک برادر دیگه تونم رضا آزموده مثلی که کشته شده، درسته؟ غیر از اکبر یا نه همین دوتا بودن؟ نه، برادر سومم عباس آزموده که ایشون هم توی مجاهدین بود و در یک مأموریت مرزی که از مرز برمیگشت خودروشون تصادف کرد و اونجا جان باخت. من یک سوالی از شما، الان واقعا اینطوری است 3 برادرتون از دست دادین و خودتونم میدونم که سالها مبارزه کردین، الانم دارین مبارزه میکنین، آیا الان شما کیفرخواست خودتون به عنوان یک خانواده جان باخته به این که برادرای شما اینطوری به شکل فجیع تیرباران شدن، کیفرخواست شما چیه؟ شما فکر میکنین بعضی از این سران جمهوری اسلامی همشون تو این جنایت نقش نداشتن، یه عدهشون نقش داشتن یه عدهشون نداشتن؟ نه، اتفاقا اینطور نیست که این اصلاح طلبا و دادرسی موسوی دارن مطرح میکنن. این واقعیت ها رو باید گفت که نسل جدید به طور خاص بدونه که این دوران چه جنایتی اینا کردن، هم موسوی هم خاتمی هم رفسنجانی هم کروبی همشون اینا دست داشتن تو این جنایت. من یک خبری رو چند وقت پیش بود شنیدم که موسوی در سال 67 در مصاحبه با تلویزیون اتریش در پاسخ سوال خبرنگار تلویزیون اتریش گفتش
در تو با قتل عام گفت این زندانیا قصد داشتن که شورشی در زندان ایجاد کنن و ما در این رابطه رحمی نداریم و اونها رو کشتیم. بعد تو این دوران، تو دوران انتخاباتی و بعد از اون هیچ وقت این در مقابل این مسائلی که ازش سوال میشن مثلا قتل عام حرفی نمیزد، میگه من بی اطلاع بودم. اخیرا وقتی نامه انتشار پیدا کرد، دار دسته موسوی اومدن یک اطلاعیه دادن، گفتن که خواستن در واقع رفع رجوع کنن این مصاحبه که رو شده. گفتن بله ایشون خب خبر نداشته و خب به هر حال اونا یه شورشی بوده و بخواستن شورش کنن اینا، ولی واقعیت اینه که اولا ایشون خبر داشته، سکوت کرده، اگر نگیم همکاری کرده که کرده، ولی سکوت کرده در مقابل امام راحله ایشون و به همکاریش ادامه داده. زمینه که ایشون از سال 60 نخست وزیر بود، اعدام های 60 و 67 چه میخواهد بگن، ولی به هر حال ایشون الان داره خودشو در میبره، باید پاسخگو باشه. ما روزی در دادگاه مردمی بعد از سرنگونی جمهوری اسلامی اینا رو به محاکمه میکشیم و باید پاسخگو اعمالشون باشن. این ترفنده که اینه به کار میدارن و باید نسل جدید خوب بشناسه بدونه اینا چجوری دارن فریم میدن به کمک بلنگوهای غربی، که همون داستانی که سال 57 بر سر مردم ایران آوردن و خمینی رو بدن آنتنی کردن، الان تلاش دارن که اصلاح طلبها رو آنتنی کنن. مردم باید اینا واقعیت رو بدونن و در مقابل این ترفنده بیستن. یعنی شما این نکته که گفتین در همون دوران سال 67 موسوی با تلویزیون اتریش مصاحبه کرد، درسته؟ بله بله، در سال 67 1988 بود و ایشون مصاحبه کرده، متنش انتشار پیدا کرده، حتی طوری که خود اصلاحات هوا نتونستن زیرش بزنن. ولی به هر حال اینو خیلی خبر نداشتن، الان تازه روی شده و ما باید اینو به اطلاع همه برسونیم که ایشون در جرم جنایت بوده و مینیمومش میشه گفت سکوت کرده، که خودش نوع همکاری با خمینیه و همین الان هم از خمینی دفاع میکنه، در که خمینی امام راحله ایشون یک جنایتکاری بیش نبود. به نظر من همینطور که شما میگیم به درست، واقعا وقت نخست وزیر یک کشور که نمیتونه سکوت بکنه در تمام، اونم در کشوری مثل جمهوری اسلامی، قوه قضایی، مجری، اینا همه با هم توی دستشون توی یه دسته، و به قول خود شما میگه موسوی همینطور تو انتخاب الانش هم داره میگه قانون اساسی و راه امام خمینی رو میخوام پیش ببرم. به طور واقعی به درست نکاتی که شما گفتین، موسوی، من به عنوان کسی که تو زندان بودم، هم من این خیلی جالبه اینو گفتیم، من چون این مصاحبه رو نشنیده بودم، شورشی در زندان اتفاق نیفتاده بود، هیچ خبری بود، ما تو زندان بودیم و اینا اومدن شروع کردن بچه ها رو به تیرباران و دادگاه های یک دقیقه و دو دقیقه بچه ها رو تیرباران کردن. رضا آزموده، با تشکر از این که این وقت رو در اختیار ما گذاشتین، شما تجربیات زیادی دارین، امیدوارم که در فرصت‌های بعدی حتما پای صحبت شما بشینیم. با تشکر از شما. خیلی ممنون که منو داشتید. یکی از خانواده جانباختگان، و می‌بینیم به خاطر اینکه کشتارهای دهه 60 و 67 و کشتارهایی که همچنان الان ادامه داره، اعدامهایی که همچنان ادامه داره و همینطوری که میدونیم همچنان زندانهای جمهوری اسلامی پر از فعالین و مبارزی و آزادی خواهان هستن، دارن الانو که دیگه نمیتونم چیزی بگم، میگن الان وجود داره، زندان هست، و برای اینکه اون دوره رو میخوان از بین ببرن، اون تاریخ رو میخوان پاک بکنن، ولی کسانی مثل رضا آزموده و کسانی مثل ما نمیذاریم که اون تاریخ و اینها اینطوری، و اینکه زندانیان شورش کردن و زندانیانی که همه حکم داشتن و اینا رو اعدام کردن، بتونن اون تاریخ رو پاک کنن. با تشکر از شما که پای صحبت ما نشستین، و از شما زندانیانی که در زندان تبریز، اصفهان، رشت و کمیته های متفاوتی بودین، از شما میخوام با من در تماس بگیرین و از خاطراتون در زندان بگین. همونطور که رضا آزموده گفت، ما باید این خاطرات و این اتفاقات و این جنایتی که اتفاق افتاده به نسل جدید منتقل کنیم. با تشکر از شما و آرزوی روزها و شبهای خوشی را برای شما دارم.